پاسپورت خواست حتمی این روزهای مردم افغانستان، اما بعد از آوردن آن به معضل بزرگ بخصوص برای مریضداران مبدل شده است. هارون باشنده کابل 10 ماه می شود که برای دریافت پاسپورت سرگردان است. می گوید پایش از 4 قسمت شکسته و باید برای تداوی به بیرون از کشور سفر کند، از این رو به پاسپورت نیاز دارد. روز چهارشنبه هم آمدیم، چهارشنبه گفتن روز شنبه بیاین انشاءالله کار شما میشن. امروز که آمدیم دیگه فعلا نگیم، مسئولین میگن که بیخی پاسپورت بند است. 5 ماه میشه برای پاسپورت سرگردان هستیم. دو دولت قبلی ثبت نام کردیم تا حالا پاسپورت ما نیامد. به تازگی فعالیت ریاست پاسپورت کابل پس از 1 ماه توقف آغاز شده بود، اما در پی انفجار روز پنجشنبه کار این ریاست دوباره متوقف شد. مسئولان توقف کار ریاست پاسپورت را ازدحام بیش از حد گفتند. نو د فرم د آنلاین د لارې نه داخله کوي، نوی عریضو ولدی ناراضي ځکه په نوی عریضو باندې احکام نه ورکو، نو د دې سره به یو ازدحام کم شي او بل به خلکو ته مشکلات نه ایجاد کیږي. ریاست پاسپورت از روز شنبه روند ثبت نام آنلاین را اعلام کرد، اما شهروندان و دکاندارانی که در اطراف ریاست پاسپورت کابل مشغول کارند میگویند روند ثبت نام آنلاین نیز با مشکلات همراه است، زیرا سایت رسمی آن چند دقیقه محدود بیشتر فعال نمی باشد. آنلاین قسم است که در 24 ساعت 5 دقیقه الی 10 دقیقه باز میشه. صرف با 500 نفر 3 میلیون نفوس است، 500 فرم چطور امکان داره؟ 5 دقیقه 2 دقیقه شب باز میشه و اون وقتش معلوم نیست، مجبور است شب تا صبح بیدار باشی به خاطر یک مشتری که برش فرم پر کنی. پس از حدود 1 ماه توقف ریاست پاسپورت دوباره فعالیتش اثر گرفت، اما در امان هفته نخست کاری یک انفجار سبب شد که تا دوباره روند توزیع پاسپورت متوقف شد. عبدالله انوری، آریانا نیوز، کابل.